20 سال گذشته برای رشد اقتصادی، سرمایه گذاری و عملی شدن پروژه های توسعه‌ای در کشور سالهای پردستاورد بودند. در سال 2007 میلادی رشد اقتصادی کشور به بیش از 21% رسید و در این سالها جذب سرمایه گذاری های سالانه خصوصی به حدود 4 میلیارد دلار در بخش های گوناگون تخمین می شد. میزان ناداری در این سالها کاهش چشمگیری داشت و با رونق گرفتن کاروبار صدها شرکت بازرگانی حمل و نقل، بانک ها و شرکت های خدماتی در کشور آغاز به کار کردند. زمان ظرفیتونه در دنیا سر روابط سرمایه گذاری 50 میلیارد دلار په ارزښت سرمایه گذاری په افغانستان کې وشوله، په تولیدی برخه کې، د معدن په برخه کې، په خدماتو کې چې چون تقاضا موجوده و په ترانسپورت کې. امریکا میزان کمک های 20 سال گذشته را به افغانستان در حدود 2 تریلیون دلار تخمین کرده است که این مقدار کمک ها چند برابر پول است که در پلان مارشال یعنی ساخت اروپا هزینه شده است. اما حکومت پیشین تمام کمک های جهانی را که از آنها حساب وجود داشتند حدود 80 میلیارد دلار حساب کردند. با این همه هزینه کمک ها در 20 سال طلایی برای توسعه افغانستان نابرابر، نامتوازن و غیر شفاف گفته شدند. شماره از آگاهان میگویند که بیشترین کمک های جامعه جهانی و امریکا هیف و میل و یا دوباره به کشورهای کمک کننده برگشت کردند و پروژه هایی که در افغانستان با این کمک ها عملی شدند نیز پایدار نبودند. اقتصاد ما اقتصاد مافیایی شد. این تعداد معدود از آدم ها در حقیقت پهن شدند بالای تمامی ثروت افغانستان و 95% عاید ملی افغانستان اینا میخوردن و 5% عاید ملی را کسای تمام مردم افغانستان میخوردن، یعنی 34 میلیون انسان 5% عاید ملی را میخوردن. از سوی هم در 20 سال گذشته افغانستان با کمک کشورهای خارجی روابط جهانی و منطقه‌ای اش را در بخش بازرگانی، ترانزیت و توسعه گسترش داد. با این همه در 20 سال گذشته با سرازیر شدن ده ها میلیارد دلار کمک های جهانی و تلاش های جهان برای اقتصاد مرفع و خود بسنده افغانستان، این وضع یک بار دیگر با رکود اقتصادی همراه است. افغانستان 18 میلیون نفر در خطر فقر است، در خطر گرسنگی است، اطفال در خطر گرسنگی هستند. جامعه بین المللی می خواهد که کمک بشری را ادامه بده و ما باید کمک کنیم که این کمک ها یه بشری ادامه بیفته در افغانستان. جهانیان افغانستان را در حال رها کردند که رشد اقتصادی کشور هنوز زیر صفر است، بانک ها نمیتوانند سپرده های مردم را بدهند و سرمایه ها از کشور فرار میکنند. گفته میشود که بیشترین کارمندان دولت در حال حاضر بیکار هستند و سطح ارائه خدمات به مردم به هیچ خلاصه میشود.